به نام خدا عرض سلام و احترام دارم خدمت کاربران عزیز مگامدار. امروز با معرفی دو محصول کاربردی سایت در خدمتتون هستیم. یک ماژول مولد فرکانس XR2206 و فرکانس متر 5 رقمی دیجیتال از 0 تا 50 مگاهرتز. در ابتدا به معرفی ماژول فانکشن ژنراتور یا همون مولد فرکانس میپردازیم. این فانکشن ژنراتور با ولتاژ حدود 10 ولت کار میکنه که میتونید با یک ماژول کاهنده ولتاژ مورد نظر اون رو تامین کنید یا توسط منبع تغذیه اون رو روی 10 ولت قرار بدید. دارای چند رنج فرکانسی هست، از 1 تا 10 هرتز، 10 تا 100 هرتز، 100 هرتز تا 3 کیلوهرتز، 3 کیلوهرتز تا 65 کیلوهرتز، 65 کیلوهرتز تا 1 مگاهرتز. این مقادیریه که روش درج شده، اما در عمل مقداری تفاوت داره به خاطر تولرانس قطعاتی که توش به کار رفته. بیس این ماژول همون آیسی معروف XR2206 هست که آیسی مولد فرکانس هست. این آیسی دارای پایداری خیلی خوبی هست و انواع مولدهای فرکانس رو میتونید باهاش بسازید که خود این ماژول جمع و جور به نظر من یکی از کاربردی ترین محصولاتیه که میشه با این آیسی ساخت. این ماژول 3 تا ولوم داره. ولوم سمت چپ برای دامنه ولتاژ خروجی هست که دامنه ولتاژ امواج سینوسی و مثلثی رو تنظیم میکنه. این ماژول 3 تا خروجی داره: مربعی، سینوسی و مثلثی. موج مربعی قابل تنظیم نیست و تقریبا همون دامنه ورودی ولتاژ رو بهمون میده، یعنی حدوداً 10 ولت رو میده. اما شما دامنه موج سینوسی و مثلثی رو میتونید تنظیم کنید با ولومی که با آمپ مشخص شده یا مخفف آمپلیتود یا همون تنظیم دامنه. ولوم بعدی ولوم تنظیم دقیق یا فاین هست و ولوم بعدی تنظیم سریع یا کورس. شما با این 3 تا ولوم میتونید خروجی ماژول رو تنظیم کنید. کمترین رنج فرکانسی ما، چیزی که خروجی بهمون میده، از حدوداً 1 هرتز تا 20 هرتز. رنج بعدی ما که 10 تا 100 هرتز هست، از حدوداً 7 هرتز تا 200 هرتز قابل تنظیم هست. رنج بعدی از 140 هرتز تا 4 کیلوهرتز بوده. رنج بعد که از 3 کیلو تا 65 کیلوهرتز هست، در عمل از 3 کیلوهرتز تا تقریباً 85 کیلوهرتز قابل تنظیم هست و بالاترین رنج ما که 65 کیلوهرتز تا 1 مگاهرتز درج شده، از حدوداً 55 کیلوهرتز تا 1.1 مگاهرتز به ما خروجی میده. خب به سراغ ماژول فرکانس متر میریم. میام دقت این فرکانس متر رو آزمایش میکنیم. الان روی صفحه دیجیت این فرکانس متر 54.7 کیلوهرتز درج شده. اینو با مولتی متر هم چک میکنیم. بله، 54.7 کیلوهرتز. فرکانس رو تغییر میدیم، مثلا 178 کیلوهرتز و باز اندازه گیری میکنیم. میبینیم که مولتی متر هم دقیقاً همین فرکانس رو به ما نمایش میده. این ماژول قابلیت این رو داره که فرکانس کریستال رو هم برای ما اندازه گیری کنه و در حقیقت اون رو تست کنه. من برای نمونه یک کریستال 15 کیلوهرتز آوردم که امتحان کنیم. برای این منظور باید اول فرکانس ورودی رو قطع کنیم. خب این کار رو انجام میدیم و این کریستال رو در این قسمت قرار میدیم. خب می‌بینیم که دقیقاً 15,000 و 5,000 ما داره نمایش میده و این کریستال سالمه. خب ببینید وقتی که ما این تک سویچ رو فشار میدیم به حالت پروگرام میریم که هر بار فشار میدیم کمتر از 1 ثانیه اگر فشار بدیم به حالتهای مختلف میره. حالت اول No PSV P-Safe فکر میکنم باشه، یعنی در این حالت همیشه صفحه نمایش روشنه. حالا اگر این رو بیشتر از 1 ثانیه فشار بدیم میره روی حالت P-Safe. یعنی چی؟ یعنی اگر بعد از 15 ثانیه هیچ تغییری در ورودی سیگنال رخ نده، این صفحه نمایش خاموش میشه و انرژی رو ذخیره میکنه. این به درد زمانی میخوره که شما از باتری استفاده کردید برای این ماژول و میخواید که شارژ باتری برای مدت زمان بیشتری نگه داشته بشه. خب اینو میذاریم ببینیم خاموش میشه.
بله، بعد از 15 ثانیه این به حالت چشمک زن در میاد که انرژی ما رو ذخیره کنه و صفحه نمایش خاموش بشه. حالا روی همون حالت قبل میذاریمش، حالت نو سیف. الان روی نو سیف تنظیم است. یه حالت اد داریم که یه آفست به فرکانسمون اضافه میکنه و سیگنال جدید که وارد فرکانس متر میشه رو با فرکانس قبلی جمع میبنده. حالت ساب داریم که حالت تفریق هست و حالت زیرو که این حالت تمام آفست فرکانس متر رو پاک میکنه و دقیقاً فرکانسی که به ورودی داده میشه رو به ما نشون میده. خب یه تست بزنیم ببینیم چجوریه. الان فرکانس 180 کیلوهرتز داره به ما نشون میده. 180 کیلوهرتز رو دوباره با 180 کیلوهرتز جمع کرد شد 360 کیلوهرتز. دوباره میزنیم، یعنی فرکانس ما رو 2 برابر در اصل نشون میده. خب ببینیم حالت صاف چطوریه. کل فرکانس ورودی ما رو انگار تفریق میکنه و صفر نشون میده. کاربرد اینو من دقیقا نمیدونم چیه، ولی خب توی توضیحاتش نوشته برای گیرنده های موج SW یا موج کوتاه هست. کاری هم باهاش نداریم، فکر نمی‌کنم نیازی بشه. بریم اون روی زیرو تنظیم کنیم که فرکانس درست رو به ما نشون بده. ولتاژ ورودی این فرکانس متر 9 ولت، بر پایه آیسی PIC 16F628 ساخته شده. شما میتونید ولتاژ ورودی رو به این قسمت هم بدید به جای این آداپتور. اگر بخواید توی یک پکیج استفاده کنید برای ساخت یک فانکشن جنراتور، میتونید ولتاژ رو به این قسمت بدید. رنج فرکانس متر ما اتوماتیک هست و وقتی که فرکانس رو کم و زیاد میکنی رنجش رو خودش تنظیم میکنه. الان مثلا ما اگر این رو بذاریم روی حالت 1 تا 10 هرتز، الان 1 هرتز داره به ما نشون میده. با مولتی متر هم اندازه گیری کنیم. بله حدودا 20 هرتز داره به ما نشون. روی رنج 100 هرتز تا 3 کیلو هرتز که گفتیم 4 کیلو هرتز به ما میده. ببینید رقم اعشاری هم که به ما نشون میده خیلی دقیق هست. الان 4090 هرتز به ما نشون میده. با مولتی متر که اندازه گیری میکنیم 4080 هرتز نشون میده. الان روی 88 هست، 4080 نشون میده. و وقتی که تغییرش میدیم مثلا روی 1799 اینم دقیق داره نشون میده. 875 هرتز. میبینید که دقت بالایی داره. خب امیدوارم که تونسته باشیم به خوبی این محصول برای شما عزیزان معرفی کنیم. موفق و پیروز باشید.